بچه‌ها سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. این جلسه ما در قسمت 11 از فصل 5 هستیم، در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون اصل افشای کامل حقایقه. بریم که این اصل رو با هم دیگه بررسی کنیم. اصل افشای کامل حقایق. این اصل داره بیان میکنه تمامی رویدادها و رخدادهای مالی تاثیرگذار در تصمیم استفاده کنندگان گزارشات حسابداری باید در گزارشات حسابداری و اگر در قالب رویداد مالی نباشن در یادداشت‌های توضیحی درج بشن. خیلی ساده بخوایم بگیم داره این اصل میگه ما اگه یه اتفاق مهمی که در تصمیم استفاده کنندگان تاثیرگذار باشه، چه بعد مالی داشته باشه چه نداشته باشه، و در یک کسب و کار یه واحد اقتصادی اتفاق بیفته باید گزارش بشه، حالا چه در قالب گزارشات حسابداری چه در قالب یادداشت‌های توضیحی. هدف این از چیه؟ اینه که خب ما یه کسب و کاری داریم، یه سری سهامدار داره، یه سری استفاده کننده داره، یه سری ذینفع داره، کسایی که در سود و زیان اون کسب و کار شریکن و این استفاده کنندگان حق مسلمشونه که از اتفاقات تاثیرگذار و مهم شرکت با خبر بشن. پس هدف این اصل افشای کامل حقایق اینه که بیاد شفافیت اطلاعات رو بالا ببره، تصمیم گیری آگاهانه استفاده کنندگان رو بهشون کمک بکنه که اطلاعات کاملتری داشته باشن، اطلاعات صادقانه و شفاف و درستی داشته باشن و بتونن تصمیم گیری درستی انجام بدن. اصل افشای کامل حقایق در واقع به کمک کسب و کارها اومده و به کمک استفاده کننده ها اومده. حالا شاید بپرسین چرا به کمک کسب و کار؟ از اونجایی که این اصل اگه نباشه اعتماد اون استفاده کننده ها و سرمایه گذارا از بین میره و کسب و کار شاید هیچ وقت نتونه اگه این اصل وجود نداشت رشد بکنه، جذب سرمایه کنه و با کمک این اصله که اعتماد تصمیم گیرنده ها و سرمایه گذارا بیشتر جلب میشه و خب بهتر میتونن با شرکت و کسب و کارها ارتباط بگیرن. ویژگی های گزارشات ارائه شده با توجه به این اصل باید یه سری ویژگی خاص باشه. یعنی این اصل داره میگه اوکی بیایید شفاف باشید، اطلاعات مهم کسب و کار رو بدیم، ولی همینجوری نه، با یه سری دستورالعمل‌های خاص. اولیش میگه با توجه به این اصل کسب و کارها باید ارائه صادقانه و دقیق اطلاعات انجام بدن. اطلاعات نباید کم بشن، نه زیاد بشن، نه تحریف بشن، نه تغییر کنن. باید همون چیزی که عینی و واقعی هست ثبت و گزارش بشه. بخش دوم میگه ارائه اطلاعات باید کامل باشه، یعنی اونجوری نباشه که یه بخشی ثبت بشه یه بخشی ثبت نشه. حتی اگه صادقانه هم باشه ناقص نباشه، باید کامل باشه تا تمامی جوانب و مسائل رو بتونه پوشش بده. شفاف باشه، یعنی گزارش‌های پیچیده‌ای نباشه. من مثلا سهامداری که میام شرکت شما و گزارش مالی رو میخوام، نه یا برای من مثلا یه گزارش خیلی پیچیده ارائه بده بگو اینم گزارشات شرکت. نه، باید به گونه‌ای شفاف و قابل فهم باشه که منی که تجربه‌ام حسابداری نیست و میام شرکت و گزارش میخوام بتونم اون گزارشات رو خیلی راحت درک بکنم. تداوم افشا باید وجود داشته باشه. اوکی ما شفاف بودیم، صادق بودیم، گزارشات ساده دادیم، ولی این تداوم ارائه گزارشات باید وجود داشته باشه و مستمر باشه. اینجوری نباشه یه ماه مثلا گزارش داشته باشیم یه ماه نداشته باشیم. این باز خودش زیر سوال میبره این اصل و فعالیت شرکت رو. استفاده از واحدهای اندازه‌گیری استاندارد برای جلوگیری از تحریف اطلاعات، برای قابل قیاس بودن اطلاعات، باید واحدهای اندازه‌گیری که استفاده می‌کنیم استاندارد باشه. مثلا منظورش اینه که ما اگه می‌خوایم گزارش اموال شرکت رو بدیم، همون یادتون بود در مورد فرض واحد اندازه‌گیری صحبت کردیم، نیایم بگیم 2 ماشین، 3 خونه، 4 مثلا آپارتمان، بیایم مقدار ارزش ریالی هر کدوم از اینا رو بدیم تا این گزارش‌ها از یه واحد درست استفاده بشه. ارزش گذاری منصفانه
دارایی‌ها و بدهی‌ها خب بهتون گفتم ممکنه در طول زمان ارزیابی مجدد بشه ارزششون. خب ما در کشور تورمی ایران داریم زندگی میکنیم. امسال مثلا ماشینی که یه شرکت داره یه قیمت، فرض سال دیگه یه قیمت، خونه، زمین، ساختمان، هرچی باشه اینا همش داره با توجه به تورم رشد میکنه و اینجوری نباشه که کمتر از اون چیزی که رشد کرده یا بیشتر از اون چیزی که رشد کرده ارزش‌گذاری منصفانه روش انجام، ارزش‌گذاری یا ارزیابی مجدد روش انجام بشه. بعد ارزش‌گذاری منصفانه باشه. توضیحات تکمیلی و روشنی باید داشته باشه گزارشات. این است داره میگه اگه قرار باشه گزارشی به استفاده کننده بدی باید توضیحاتت کامل باشه. 4 تا عدد رو فقط نه یا تحویل بگو اینم گزارش، نه، باید در مورد اینکه چرا این اتفاقات افتاده، سیاست‌هایی که در بخش حسابداری تخصیص شده و تثبیت شده هم باید حتما گزارشات داده بشه. اما یه مثال بیاید بزنیم از بحث افشای اطلاعات. بعد بچه‌ها اصل افشای اطلاعات خیلی اصل مهمیه، اینو در نظر داشته باشید. و مثال ما اینجوری خواهد بود. من حالا اینجوری فکر کردم بهتون بگم بهتره. از اصل افشای حقایق مثال بزن، چه موارد خاصی که به ذهنمون نمیرسه باید گزارش بشه. خب وقتی داریم میگیم گزارشات شفاف، گزارشات دقیق، گزارشات درست، گزارشات استاندارد، هممون بیشتر گزارشات و رویدادهای مالی میاد به ذهنمون. ولی چه مواردی هستن که رویداد مالی نیستن ولی باید گزارش بشن؟ حداقل تو یادداشت‌های توضیحیمون اینا رو بیاریم. گفتم اینا رو هم بهتون بگم تا یه ذره ذهنتون بازتر بشه. مثلا سیاست‌ها و تصمیم‌گیری‌های واحد حسابداری بخوان نرم افزاری تغییر بدن، رویه حسابداریشون رو عوض بکنن، میزان ضایعات و تلفات کالاها که مثلا اگه یه کالایی تقاضا نداشته، فروش نرفته و منقضی شده، یا مثلا تو خط تولید مشکلی به وجود اومده، ما تلفات خیلی زیادی داشتیم و ضرر زیادی متحول شدیم. شرکت درگیر یه سری دعاوی حقوقی و قضاییه، مثلا یه سری اختلافات داره، شکایات داره، هرچی که هست. به هر حال اینا مواردی هستن که باید استفاده کننده ها بدونن. رویدادها و روابط شرکت با سازمان امور مالیاتی، این خودش خیلی مهمه. سازمان امور مالیاتی یه طرف حساب بسیار تاثیرگذاره و مشکلاتی که پیش میاد یا مسائلی که در رابطه با سازمان امور مالیاتی پیش میاد حتما باید اون استفاده کننده های مهم در جریانش باشن. تغییر روابط با افراد خارجی تاثیرگذار، مثلا یه مشتری خیلی مهمی که در ماه در سال از ما یه خرید قابل توجهی انجام میده یه دفعه با ما قطع ارتباط میکنه. خب این باید حتما چون تاثیرگذار هست از نظر مالی به اطلاع استفاده کننده ها برسه. کاهش یا افزایش در ارزش دارایی‌ها، یه دفعه یه افزایش و کاهش خیلی شدیدی اتفاق میفته، بازار مثلا نوسانی میشه و اینم باید به اطلاع استفاده کننده ها برسه. این دیگه خب بود مالیش مشخصه که باید برسه. مشکلات امنیت و اطلاعات و مشکلات سایبری که پیش میاد، مثلا یه دفعه کل بخش مثلا سیستم حسابداری شرکت هک میشه، اطلاعاتش مثلا اینکریپت میشه، پاک میشه، ویروسی میشه و این اتفاق وحشتناک و خیلی مهم و تاثیرگذاریه که مثلا دیتای حسابداری شرکت کامل از بین رفته. بچه‌ها این پیش میاد، یعنی من تجربه خیلی زیادی داشتم با مشتریای مختلفی که صحبت میکردم، این اتفاق متاسفانه به دلیل عدم رعایت یه سری مسائل امنیتی پیش میاد و این حتما باید به اطلاع استفاده کننده ها برسه. قراردادهای مهم و خاص، حالا هر قرارداد تو هر موضوعی که میخواد باشه. مسائل محیطی و اجتماعی، تغییر سیاست‌ها و نگرش به ریسک‌های احتمالی. مثلا ما قبلا می اومدیم سرمایه‌گذاریامون رو توی مثلا کارهایی که زود بازده بودن، ریسک پایین‌تری داشتن یا ریسک بالاتری داشتن انجام میدادیم. حالا یه تغییر سیاستی داریم، می‌خوایم مثلا سرمایه‌گذاریامون رو یه ذره پرخطرتر کنیم، ریسکش رو ببریم بالاتر. خب این حتما باید به اطلاع استفاده کننده ها برسه. تغییرات در سیاست‌های سرمایه‌گذاری سازمان همون مورد بالاست که کامل ترش میکنه. حوادث طبیعی، خب مثلا یه حادثه‌ای رخ داده، چه از نظر مالی چه از ابعاد دیگه‌ای و این حادثه اگه حادثه مهمی بوده حتما باید به اطلاع استفاده کننده ها برسه.
مشکلات اخلاقی و تخلفات که در شرکت بروز میکنه. این هم اگر اتفاقات در بعد مهمی باشه حتما باید برسه به اطلاع استفاده کننده ها. این هم میشه پس از مواردی که شاید تا الان به ذهنتون نمیرسید. من سعی کردم که یه ذره مثال هامو گسترش بدم، از موارد مختلفی براتون مثال بزنم تا شما ذهنتون باز بشه نسبت به این موضوع. به عنوان حسابدار اگه واقعا خواستم گزارشی تهیه کنم، آیا فقط گزارشات مالی و عدد و ریاضیات و حساب کتابه؟ نه. ببینید که اینجا ما با موارد دیگه هم سر و کار داریم و خیلی از این موارد باید حتما در یادداشت‌ها درج بشه. سوالات متداول. یه سوالم بریم با هم دیگه. میگه در مثال قبل در مورد مواردی که باید گزارش شود توضیح دادی. این موارد رو چجوری باید گزارش بدیم؟ سوال خیلی مهمیه. میگه اوکی آقای رجبی به ما گفتی که اینا رو گزارش بده، ولی چجوری باید گزارش بدیم؟ اگه ما رفتیم حسابداری شرکت شدیم و با توجه به اصل افشا ملزم بودیم که خیلی از اینا رو در چارچوب گزارشات نگارش کنیم، تهیه کنیم و گزارش بدیم، اینا چه شکلی باید گزارش بشن؟ بچه‌ها عجله نکنید. در مورد نحوه نگارش و طراحی گزارشات حسابداری که به صورت استاندارد قرار تهیه بشه، حتما براتون دوره‌ها یا قسمت‌های آینده اینا رو کم کم می‌کنم، براتون بازتر می‌کنم. یعنی مثلا ما یه فصلی داریم مثلا به عنوان فصل صورت‌های مالی اساسی که میاد گزارشات اساسی حسابداری رو بهتون معرفی میکنه، ویژگی‌هاشو میگه و کم کم بهش میرسیم. نگران این موضوع نباشید، فکرتون رو درگیر نکنید. هدف این قسمت صرفاً این بود که ما بیایم اصل افشای کامل حقایق رو با هم بررسی کنیم و بدونیم که ما به عنوان حسابدار، به عنوان واحد مالی یه سازمان ملزم هستیم که خیلی از اطلاعات رو افشا کنیم، هرچند که این اطلاعات بعد مالی فقط نداشته باشه. متشکرم که تا اینجا همراه من بودید. قسمت قبلی اصل تطابق هزینه با درآمد رو داشتیم. در قسمت بعدی هم اصل عینیت رو خواهیم داشت. و اگر از ویدیوها خوشتون اومد، علاقه داشتید ما رو دنبال کنید، در یوتیوب هستیم، وبسایت داریم، اینستاگرام هم داریم، گروه و کانال تلگرام هم داریم. همچنین اگر از ویدیو خوشتون اومد، نظر یادتون نره، نظراتتون باعث دلگرمیه و به ما انگیزه میده که ویدیوهای بیشتری رو براتون تهیه کنیم. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.